بله مشاری میشنم خواهر محترم بفرماین. یک سوال داشتم. مهربانی کنین. همی وطر روزه که بمی پدر مادر آدم میشه. خب با پدر مادر. بله یا با پدر مادر. پدرم در خانه است، بیکار از گری سفیده. آل خب صدقه فطر وقتش خلاص شد خواهر محترم، حالت وقتش نیست دیگه، شما چی میکنید؟ وقتش خلاص شد یعنی دادیم دیگه که نمیشه. خب صحبت میکنم انشالله. خب یک سوال بدام داشتم. بگو دیگه سوالته. دیگه سوالش هم یک روز روزه خورده بودم، من تو باز بیعقلی دیگه نو کارتیم شده بود. آیا کی را بگرم قرضی ها پس همه تو زکات شده بودم. انشاءالله صحبت میکنیم خواهر محترم. با ارتباط پرداخت صدقه فطر برای والدین، نظری اکثریت علما همیست که نمیشه خواهر محترم، به خاطر ازی که والدین اگر حیات باشن خدمت از اونا فرض از بالای فرزند، و یکی از انواع خدمت والدین همیست که غذا برشان تهیه شوه و لباس برشان تهیه شوه و از این قبیل موضوعات دیگر، یعنی اینا فرض از بالای غیر از صدقه. صدقه خو نفل است، صدقه فطر اگر چیو صدقه فطر واجب است، اما خدمت والدین واجب است بالای طفل، بالای اولاد، به او خاطر با والدین پرداخت نمیشه صدقه فطر و همچنان به فرزند و نواسه و اینا. و در صورتی که پرداخت شده باشه دیگه وقتش حال گذشته و او قضایی هم نداره، ای که شما صدقه کردین خداوند متعال صدقه را قبول بکنه. نقطه دوم، در صورتی که اشتباهاً یک کسی روزه را میخوره او را باید قضایی بیاره خواهر محترم، و اگرچه دیدگاه های وجود داره، یک دیدگاه میست که کفاره باید پرداخت شوه، اما در صورتی که از روی نادانی و از روی عدم آگاهی یک شخص روزه را میخوره، اشتباه میکنه، سهو میکنه، نظر ما همیست که امو یک روز شما قضایی بیارین خواهر محترم. اما روز رمضان کسی که میخوره باید توبه بکنه، به خاطری که خیلی گناه داره و خیلی یعنی هم توبه بکنه به خداوند متعال و هم قضاییش بیاره. تماس بعدی رو میگیریم. بله السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. گیتی هستم، المدار شریف با تماس شدیم. بفرمایید خواهر محترم، صدای تلویزیونتان هم پاس بکنید. یاد نیم فالت ادرس اصفالت کردن از دومو شده. خب خانه خسران خشتم ایتا نمیتونه آلور رو میگن که نامره مثل که هیور جوان داره تباریم به من معلومات بکنی. خب خواهر شما یعنی میتونه اوجه زندگی بکنه هدفتانیست؟ آه میتونه نمیتونه بعضی خوب. هم میکن آمارم است اگه یه بر جوان دارم. خوب انشاءالله صحبت میکنم. یک پرسش خیلی مهم است البته که خواهر ما مطرح کرد. وقتی که کسی وفات میشه معمولا ساختار خانوادگی در افغانستان طور است که در اونجا برادر شوهر، خواهر شوهر، پدر مادر شوهر میباشند در خانه. وقتی که شوهر وفات میشه اونجا کسای دیگه که هستن محرم نمیباشه یک تعداد برای خانم. آیا چگونه زندگی بکنن؟ خواهر محترم آنچه که خانم بالای شوهرش حق داره 4 ماه و 10 روز بعد از مرگش شوهر مکلف است یا خانواده شوهر که برزی خانه و خانه و مخارج مصارفش تامین بکنن. بعد از 4 ماه و 10 روز حساب و کتاب خانم با شوهرش تصفیه میشه. بعد از 4 ماه و 10 روز به این معناست که باید خانم تصمیم خود بگیره که میره خانه پدرش، یا هم اگر از خود کدام ملکیتی داره خانه خود زندگی میکنه، با خانواده شوهر رابطهش قطع میشه. و ای که اوجه کسای برادر شوهر هم خواهر ما گفتن که جوان از اوجه زندگی میکنه، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در یک حدیث به گونه خیلی جدی از این معنی کرده که شما بسیار بسیار محتاط باشین در ارتباط به خانواده، در ارتباط به کسانی که نامحرم هستند در خانه شوهر و خانواده شوهر، بخصوص یک خانم جوان وقتی که زندگی میکنه
احتمال و تصور ازی وجود داره که کدام گناهی را کسی مرتکب شود، یا خود ازی مرتکب شود، یا هم شخصی که اونجا یک پسر جوان است، به این خاطر بعد از 4 ماه و 10 روز او باید تصمیم خود بگیره، سرنوشت خودش تعیین بکنه که آیا از اونجا میبره به خانه پدرش میره، یا هم اگر خودش خانه داشته باشد روز زندگی داشته باشه خودش. اما تا 4 ماه و 10 روز که زندگی میکنه او مکلف به است که در خانه مستقل زندگی میکنه و کسی به او سر و کار نمیداشته باشه، خودش از خود تمام موضوعات و مسائل مستقلانه باید داشته باشه.